سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 33 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هست. قراره توی این جلسه در مورد آبجکت های سویپ و سویت برند با شما صحبت کنم، بهتون توضیح بدم توی فامیلی چطوری ما میتونیم آبجکت های سویپ و سویت برند رو ترسیم کنیم. ما توی این قسمت این جلسه رو به 2 پارت تغییر دادیم. امروز من قراره در مورد پارت اولش با شما صحبت کنم و جلسه آینده در مورد پارت دوم با هم وارد این قسمت شیم و پارت دومش رو یاد بگیریم. اما قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم خدمتتون هستم که اگر کانال ما رو در یوتیوب تماشا میکنید ویدیوهاش رو، خواهشمندم که ویدیو رو لایک کنید، کانال سابسکرایب بفرمایید و اگر ویدیو رو در آپارات تماشا میکنید حتما کانال ما رو دنبال کنید و ویدیو رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش ها باشید. خب طبق روال معمول من ابتدا وارد پاورپوینت هم میشم. بله، دوره آموزش رویت معماری جلسه 33 آموزش آبجکت سویپ و سویت برند پارت 1 قسمت اولش هستیم. خب خواهیم با آبجکت سویپ آشنا بشیم. توی پنل فرمز آبجکت سویپ رو داریم که اینجا میبینید که خب میبینید رو رویت با هم کار میکنیم. توضیح میدیم این آبجکت از 2 قسمت برای ترسیمش وجود داره. یکی اسکیچ پف هست، یکی پیک پس هست. این دو قسمت رو بهتون آموزش میدم که چه تفاوتی با هم داره و در مورد ادیت پروفایل یاد بگیرید که این پروفایل یا این پروفیلی که داریم اینجا ترسیم میکنیم چی هست که خب اینا رو باید ببینید با هم. یک تاق ضربی براتون میکشیم، یک گچبری رو توی اون تاق، یه تاق براتون میکشم و گچبری اونجا به شما نمایش میدم و به یه پیغام خطایی هم وجود داره به نام cannot create sweep که من این رو هم بهتون توضیحش رو میدم. cannot create sweep و این آخرین قسمتی که در این جلسه داریم. خب بریم من رویت رو بازی کنم. قسمت فامیلیز نیو رو میزنم. خب یه جنریک مدل بلدید تا اینجا رو من میارم بشید. خب منتظر شیم باز شه محیط فامیلیمون. خب من دارم تو محیط سه‌بعدیم قرار میگیرم، حالا فرقی نمیکنه. با ابزار سویپ میخوام کار کنم. روی سویپ کلیک کردم، یه بار ببینید رو کریت من سویپ رو زدم. حالا الان داخل سویپ هستم و 2 نحوه ترسیم داره، اسکچ پس و پیک پس که ما قراره این جفتش رو به شما آموزش بدیم. اسکچ پس در حقیقت اینه که شما بهش مسیر رو میدید، اون بر اثر مسیری که گرفته یک پروفیل رو از شما میگیره. حالا میتونه هر مقطع پروفیلی که دوست دارید رو براش ترسیم کنید، بهش بدید یا لود کنید که یاد بگیرید و توی اون مسیر اون پروفیل رو امتداد میده. ولی پیک پس میاد و یک مسیری رو که از پیش شما ترسیم کردید رو بهش به عنوان مسیر میدید و اون پروفیل رو در روی اون مسیر برای شما ترسیم میکنه که الان میدید که لبه یک شیربونی رو برای شما سقف شیربونی رو ترسیم کرد. من اینجا اسکچ پس رو میزنم، اولین حالتشه. یک مسیری رو براش مشخص کنم به این شکل، مثلا این شکل. خب بعد دستور ترسیم هم خارج میشم. وقتی که شما این مسیر رو ترسیم کنید، اوکی اول رو که بزنید یک قسمتی برای شما میاد به نام ادیت پروفایل. شاید این قسمت رو شما نتونید ببینید. اگر دیدید غیر فعاله به این شکله، اینجا یه محور مختصات داره، روی این که کلیک کنید این براتون فعال میشه. حالا روی ادیت پروفایل کلیک کنم. اینجا من میخوام بهش مقطع پروفیل دادم، بگم با این شکل ادامه بده. این مقطع رو من حتما باید روی این محور مختصاتی که بهم داده بکشم. میام اینجا یه همچین شکلی رو میکشم، مثلا حالا
یه دونه دیگه هم بهش مثلا دایره اضافه میکنم که تو خالی بشه. تیک اوله که میزنم در حقیقت تایید میکنم مقطعم و تیک دومی که میزنم مسیرم هم تایید میشه و این مقطع رو برای من ترسیم میکنه. من رو حالت شیدد بذارم بهش یه مقطعی دایره شکل که تو خالی هستش رو برای ما ترسیم کرد. خب این روش اول ترسیم با سویپه، ولی یک روش دومی داریم. شما میتونید بیاید توی یکی از این نماها قرار بگیرید. مثلا من تو نمای مثلا میرم تو نمای بک قرار میگم، فرقی نمیکنه. اینجا من با دستور create extrusion یک حالتی مثلا یک دیواری رو من به این شکل انگار دارم ترسیم میکنم. یه ذارم مووش کنیم بزنم به این شکل. خوبه فکر کنم الان. آره الان خوبه. یه ذارم بیارمش این بر سر دیگه من اینجا. آره بعد من توی این دیوار حالا یک حالت دوتا خط میکشم، یه خط و یه خط دیگه هم از این خط من میرور کنم. اینا توضیحاتش قبلا داده شده برای این ترسیما. و یه آرکی رو میزنم. این آرک رو به این شکل میزنم و انقدر اینو امتداد دیدم تا این خودش به این شکل قفل کنه، یعنی دقیقا بیاد مماسشه به خطای صافی که من کشیدم تا اینجا. و کلیک کنم به این شکل. الان یک آرکی رو برای من ترسیم کرد. یه مقداری من بیارمش پایین تر اینجا. خوبه. خب میدونید که باید بهتون گفته بودم حتما کار ما یه لوپ بسته باشه. الان نگاه کنید اگه من از این خط حرکت کنم بیام اینجا به یه دوراهی میرسم. پس یا با مستقیم یا برم بالا، برای اینکه ادامهش بره بالا دور بزنه بیاد اینجا و ادامه این لوپو بره، پس این تیکر نباید داشته باشم. میام اینجا با اسپریت المنت و دیلیت اینیر سگمنت از این نقطه به این نقطه یک کلیکی کنم و این نقطه حذف میشه. الان این برای من یک حالت لوپ بسته داره. من تایید میکنم و اگه بریم توی محیط سه‌بعدی و من اینجا میتونم حالا بیام و زوم تو فیتو بزنم یا این کلیک کنم به این شکل. توی این محیط من دارم این در حقیقت تاقی که زدم رو میبینم و ترسیم شده. اما باید چی کار کنیم اینجا؟ برای اینکه این میخوام یه با دستور سویپ کار کنیم. این کریت رو میزنم، سویپ رو میزنم و پیک پس رو انتخاب میکنم. دفعه یه مسیری رو میخوام بهش بدم تو اون مسیر پروفیلی که میخوام رو ترسیم کنم. میگه مسیر رو بده، میگم اینجا ادامهش این آرک، ادامهش اینجا و این تاق رو کامل بهش دادم. کلیک اول رو میزنم. حالا میگه پروفیل، میگم ادیت پروفیل. میام اینجا میخوام اینجا یه پروفیلی رو بکشم برای اینکه خب قشنگ ببینمشون تو نمای تاپ کارم. و اینجا من این دیوار رو دارم، پس میتونم مثلا از اینجا شروع کنم یه مقداری صاف بیام، بعد به این شکل مثلا یه حالت گچبری رو مثلا دارم بهش میدم. اینجا یه آرکی هم بزنیم، یه آرک به این سمت، بعد در ادامهش هم یه همچین چیزی. حالا و اینجا من
یک کلیک و اینجا هم در انتهای یک کلیک. خب این چیزی که من الان ترسیم کردم اوکی میکنم و پروفیلم اوکی شد. برای پروفیل دوم پروفیل دومی که میخوام پروفیل رو که ترسیم کردم، حالا میخوام بیام چیکار کنم؟ میخوام بیام تاییدش کنم تا بگم دور کارم سویپم رو بکشه، بگم مسیرم مورد تایید. تیک دوم میزنم و در حقیقت این گچبری رو برای من دور کارم ایجاد کرد. اما یه نکته اینجا وجود داره که من باید بهتون تو این جلسه بگم. برمیگردم نمای بک، یه دیوار دیگه مثلا اینجوری بر خودم مثلا حالت دیوار ترسیم میکنم، یه اکستروژن رو میزنم و این شکل. خب بعد میام همون دوتا خط رو داخلش دوباره میندازم، یه کپی از این خط میگیرم حالا مثلا اینجا و اون آرک رو ایجاد کنم. این دفعه آرکمو نمیارم اینجا که مماس شه، مثلا اینجاها همینقدر ارتفاع بگیره تمامش کنم. خب این قسمت رو هم حذف کنم تا لوپ هم کامل بشه و مقداری من این رو هم موو کنیم. نبودیم باشه، حالا خیلی کوچیک میشه. خب الان اوکی میکنم، برمیگردم محیط تریدینگ و این رو یه تاق دیگه ای رو داریم. این دفعه من کریت رو میزنم، سویپ رو میزنم، پیک پس رو میزنم، این مسیر رو به همین شکل انتخاب میکنم. حالا یه مقطع ساده مثلا برای که کارم سریعتر انجام بشه این مسیر رو تایید میکنم، ادیت پروفیل رو میزنم و یه مقطع مثلا مستطیل همچین چیزی بهش میدم، تایید میکنم مقطع رو و کل کار رو تایید میکنم. بعد ببینید به شما میگه can't create sweep. این پیغامی بود که میخواستم نشونتون بدم. تو حالتی که این مماس نبود، یعنی مماس نکشیدیم، این آرک رو مماس نشد به دوتا خط عمودی ما باید چیکار کنیم؟ برای که این پیغام بهمون نده من کنسل میکنم، برمیگردم و از دستور سویپ هم خارج میشم، کریت رو میزنم. سویپ رو که میزنم، پیک پس رو که میزنم، اول این آرک رو انتخاب میکنم، بعد دو خط رو. حالا اوکی میکنم و ادیت پروفیل رو میزنم و اینجا یک مستطیل رو مثلا به این شکل بشیدم، اوکی میکنم و اوکی انتهای. و حالا برای من دیگه پیغام can't create sweep نمیاد و این رو خلق و ایجاد کنه. خب خدمت عرض کنم که اگر سوالی چیزی داشتید میتونید سوالی داشتید یا مشکلی داشتید میتونید زیر این ویدیو توی قسمت کامنت مطرح بفرمایید، حتما جوابش رو بهتون میدم. و توی جلسه دوم وارد این میشم که ببینیم که اگر میخوایم که این یعنی قسمت دوم این جلسه بخوایم این پروفیلی و گچبری رو که اینجا کشیدیم به بیرون دیوارمون هم اختصاص بدیم، دقیقا همین مدل همین شکل با همین زوایا رو چطوری میتونیم بیاریم اینجا هم اختصاص بدیم و ایجادش کنیم. و اینکه با سویپ بلند هم شما رو آشنا میکنم، دستورش رو بهتون یاد دیدم. امیدوارم که استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. فقط لایک و سابسکرایب یادتون نره. خیلی ممنونم. شما رو به خدا بزرگ می‌سپارم. خدا نگهدار.